اگر به جز من یکی دیگه داشتی رفتی، یکی دیگه داشتی رفتی، یکی دیگه داشتی رفتی، یکی دیگه داشتی رفتی. هم نامهربونه، هم آزاد جونه، هم با دیگرونه، هم قدر ندونه ندونه ندونه، هم برو برنگه، هم خیلی زرنگه، هم دلش که سنگه، هم با من بجنگه بجنگه بجنگه. از این کاش خبر هم قدرم ندونه ندونه ندونه، هم برو برنگه، هم خیلی زرنگه، هم دلش که سنگه، هم با من بجنگه بجنگه بجنگه. دستم تو از سلوک صبحی تو شعر تباسم دوباره راه دوره شخص روی بچه های محدثم عشق من میرسم عشق من میرسم. باز من خوشی رفتی من با گذشتی رفتی، باز من خوشی رفتی من با گذشتی رفتی. من به جز من یکی دیگه داشتی رفتی، یکی دیگه داشتی رفتی، یکی دیگه داشتی رفتی، یکی دیگه داشتی رفتی. بابا باز من خوشی رفتی.
انشالله که غلط نکنید. اینو کجا بودی اساس؟ بده گم بزنی ها؟ مگه جمعه؟ خریدی؟ چی فروختی؟ اونم قطره تو؟ اون کدومه؟ گیره بافتم دادم به نایت چی شده؟ رحصل خانم رو به معرفی شدن ریش بزن دکتر بارم بدن اگه چیزی میماسه بگو ما هستیم. ببین یارو من به ریش و باریشش کاری ندارم، اما این خانم چرا ساعت داره؟ من میگم که واسه چا کنه حالی که وقتی برگردیم بیرون همینا به جرم بیرون کردن این نماز کنم میکشن زیرک. نه رازی مثل که حالیت نیست. لاتن لاتای قدیم لاغت خاک و ناموس رقمتش حرمت داشت. راه جلو رو دادی هیچی نگفتم، راپورت افسره رو دادی ردیف گرفتم. لاغت حرمت این پیرمرد سید دولت پیغمبر رو نگردشتی. از این سرمازرقی آدم کمتری بدبخت از فردای سیمایکات افتاد. مثل اینکه اوضاع کشمشیه داره دعوا میشه. برو بابا سی روی فکر چی؟ اینجا تهران و لبه فردا همین بحث دولت خوبی میکنن خودت